واکنش رهبر ایران به نتیجه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا نه عزا می‌گیریم و نه شادی می‌کنیم. تغییر نگرش یا چرخش، دونالد ترامپ چقدر به شعارهای انتخاباتیش پایبند است؟ و یک سال بعد از کشته شدن 130 نفر در حمله های پاریس، تندباد تحولات سیاسی جهان را به کدام سو می‌برد؟ سلام، خوش آمدید به برنامه خبرنگاران این هفته. در ایران آیت الله علی خامنه ای گفته که نتیجه انتخابات آمریکا برایش فرقی نمی کند و نه عزا می گیرد و نه شادی می کند. رهبر ایران گفته روابط با آمریکا در گذشته نشان داده که هر دو حزب اصلی در آمریکا به ایران شر رساندند. این در حالی است که بازبینی در توافق هسته ای با ایران احتمالاً یکی از موضوعها در سیاست خارجی جدید آمریکا خواهد بود. اما از طرف دیگر شرکای اصلی بین‌المللی ایران یعنی روسیه و سوریه از آمدن آقای ترامپ خرسندند. شاید همین دوراهی است که جمع‌بندی آیت الله خامنه ای را شکل می‌دهد. ژیار گل گزارش می‌دهد. انتخاب غیرمنتظره دونالد ترامپ به ریاست جمهوری آمریکا واکنش‌های متفاوتی در سطح جهان به دنبال داشته. ما نه عزا می‌گیریم نه شادی می‌کنیم. آیت الله علی خامنه ای رهبر ایران یک هفته پس از انتخاب ترامپ گفته هیچ قضاوتی درباره انتخابات آمریکا ندارد. این رئیس جمهوری که در آمریکا انتخاب شده است، این میگه که اگر اون پولی که در این چند سال خرج جنگ کردیم ما آمریکایی ها، اگر میخواستیم در داخل آمریکا مصرف کنیم، دو بار میتونستیم آمریکا رو بسازیم. این همه شهر خراب. آیت الله خامنه ای در حالی ابراز بی تفاوتی کرده که اولین پیامد انتخاب ترامپ برای ایران می تواند بازبینی برجام باشد. بنده هیچ قضاوتی. موضع گیری آیت الله خامنه ای و روی کرده اغلب مقام ها و رسانه های ایران در یک هفته گذشته محتاطانه و هماهنگ بوده است. این در حالی است که دونالد ترامپ در مبارزات انتخاباتیش از منتقدان توافقی بوده که آمریکا و گروه پنج به علاوه یک با ایران امضا کردند. من محافظه‌کارم، تندروترین آدم جهان منم. من تندرو هستم، خیلی جنگجو هستم. من به استفاده از گزینه نظامی معتقدم. Are you for regime change in Iran? یکی از نزدیکترین و معتمدترین مشاوران آقای ترامپ رودی جولیانی، شهردار سابق نیویورک است. این سخنرانی سال گذشته او در گرد همایی سازمان مجاهدین خلق در پاریس است. سربازان آمریکایی به دست سپاه قدس کشته شدند. تا کی اجازه این کارها را می‌دهیم؟ خامنه ای، روحانی و احمدی نژاد بایستی محاکمه شوند. اما دو تن از متحدان ایران، بشار اسد رئیس جمهوری سوریه و ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه، به انتخاب ترامپ خوشبین هستند. بشار اسد در مصاحبه با یک شبکه تلویزیونی پرتغالی گفته دونالد ترامپ می تواند متحد او باشد نه دشمن. اگر او با تروریست‌ها بجنگد، قطعاً ما مثل ایران و روسیه با او همسو و متحد خواهیم بود تا تروریست‌ها را شکست دهیم. در طول مبارزات انتخاباتی دونالد ترامپ پیام‌های متضادی داده. او گفته از گسترش نفوذ ایران جلوگیری خواهد کرد و از طرف دیگر گفته به حمایت از گروه‌های مخالف اسد پایان خواهد داد و با روسیه برای حل بحران سوریه همکاری خواهد کرد. پس از شروع کار او باید فوراً تصمیم بگیرد که به گروه‌های مخالف چه کمکی بکند، به کردها چه کمکی بکند، یا ببیند چقدر در عملیات رقه جدی باشد. دو ماه دیگر دونالد ترامپ رسما رهبری قدرتمندترین کشور جهان را به دست خواهد گرفت. باید دید آمریکا به رهبری ترامپ بیشتر در خاورمیانه مداخله نظامی خواهد کرد یا بازسازی آمریکا اولویت او خواهد بود. ژیار گل، بی بی سی. در
مرز مکزیک دیوار میکشم، توافق هسته‌ای با ایران را جمع میکنم، برنامه درمانی اوباما را قبول ندارم، هیلاری را زندانی میکنم. اینها بخشی از مهمترین شعارهای رئیس جمهوری منتخب آمریکاست. حرفهایی که حالا بعد از اطمینان از ورود به کاخ سفید یک به یک نرمتر شدند. اما آیا دونالد ترامپ نامزد ریاست جمهوری همان ترامپی است که رئیس جمهوری منتخب شده؟ این کوتاه آمدنها میتواند خیال منتقدانش را راحت کند؟ چقدر طرفدارانش را دلزده میکند؟ مجید خیامدار مروری کرده بر بعضی از شعارهای او. دونالد ترامپ که طی رقابت‌های انتخاباتی بارها حرفش را در موضوعات مختلف عوض کرده بود، بعد از پیروزی هم لحن و گفتارش عوض شد. آن موقع در کار جذب رأی و بیرون کردن رقیب از میدان بود، حالا در حال جا انداختن چهره جدیدش به عنوان رئیس جمهور و رهبر همه آمریکایی‌ها. این تغییر چهره را با تمجید از رقیبش شروع کرد که ماه‌ها سوابق و عملکردش را به باد انتقاد گرفته بود. But when you talk about apology, I think the one that you should really... آقای ترامپ در مبارزات انتخاباتیش گفته بود که اگر رئیس جمهور بشود، دادستان ویژه‌ای تعیین خواهد کرد تا موضوع استفاده خانم کلینتون از ایمیل شخصی برای مکاتبات اداری را در دورانی که وزیر خارجه بود پیگیری کند. اما حالا میگوید به این موضوع زیاد فکر نکرده، چون میخواهد به موضوعاتی مثل اصلاح سیستم مالیاتی، کنترل مرزها، ایجاد شغل و تغییر نظام بیمه خدمات درمانی بپردازد. او گفته بود که در 100 روز اول ریاست جمهوریش طرح بیمه همگانی باراک اوباما را لغو خواهد کرد و طرح جدیدی به جایش خواهد گذاشت. اما بعد از دیدارش با آقای اوباما در کاخ سفید گفته بخشای مهمی از طرح بیمه او را حفظ خواهد کرد. آقای ترامپ همچنین وعده داده بود که همه مهاجران غیرقانونی را از آمریکا اخراج کند، یعنی 11 میلیون نفر را، کاری که نه تنها غیر عملی به نظر می رسد، بلکه از نظر کارشناسان به بازار کار هم لطمه می زند. او بعداً گفت مهاجران مجرم را بیرون خواهد کرد که تعدادشان بسیار کمتر است. یک وعده دیگر آقای ترامپ در تبلیغات انتخاباتی بازنگری در قراردادهای تجارت آزاد با کشورهای دیگر بوده تا بازار کار داخلی تقویت شود، هرچند متحدان سنتی آمریکا با این سیاست او مخالفند. بریتانیا همیشه معتقد بوده که بهترین راه برای حمایت از نیروی کار و افزایش رفاه عمومی در بلند مدت همانا بازار آزاد و تجارت آزاد است، ولی این را هم باید در نظر داشت که آقای ترامپ تازه به عنوان رئیس جمهور آینده آمریکا انتخاب شده. او با مشاورانش و مقام ها مشورت خواهد کرد. مطمئنم که ما گفتگوی بسیار سازنده ای با آمریکا خواهیم داشت. بسیاری از همحزبی های آقای ترامپ هم طرفدار تجارت آزادند. جمهوری خواهان در کنگره اکثریت دارند. بعضی معتقدند کنگره تا حدود زیادی او را کنترل خواهد کرد، ولی در مورد سیاست خارجی و از قدری فرق می کند. سیاست خارجی حوزه‌ایه که در اون دست دونالد ترامپ و کلن رؤسای جمهوری آمریکا بازتره. او در تبلیغات انتخاباتیش از نابود کردن داعش و برخورد با مسئله مهاجران سوری حرف زد، ولی ما واقعا نمیدونیم که او برای مسائل مشخصا چه برنامه‌هایی داره. دونالد ترامپ گفته بود آمریکا نباید هزینه سنگین دفاع از کشورهایی مثل کره جنوبی، ژاپن، آلمان و عربستان را بپردازد و آنها یا باید سهم بیشتری در تامین این هزینه بپردازند یا خودشان از خودشان دفاع کنند. اما رئیس جمهوری کره جنوبی گفته که آقای ترامپ بعد از پیروزی در انتخابات به او اطمینان داده که آمریکا به دفاع از آن کشور متعهد خواهد ماند. بسیاری از کسانی که نگران به قدرت رسیدن دونالد ترامپ بودند، حالا امیدوارند که عملگرایی او همراه با کنترل‌های کنگره و توصیه‌های مشاورانش نگرانیشان را کمتر کند. مجید خیامدار، بی بی سی. دولت فرانسه تأثیر دولت آینده دونالد ترامپ برای طبیعت کره زمین را فاجعه بار خوانده، ولی دولت چین اطمینان داده تعهداتش را برای مقابله با گرمتر شدن زمین کنار نخواهد گذاشت. دونالد ترامپ که بحث گرمایش زمین را توطئه چینی ها علیه آمریکا می داند، گفته به تعهداتی که دولت اوباما در این زمینه داده عمل نخواهد کرد. سیاوش اردلان گزارش می دهد. این عکس جان کری، وزیر خارجه آمریکاست که به عنوان اولین دیپلمات آمریکایی در تاریخ به قطب جنوب سفر کرده. قطب جنوب کولر خنک کننده جهان توصیف شده و پیام جان کری روشن است. اگر یخ‌های قطبی بیشتر از این آب شوند، آینده کره زمین و ساکنانش به خطر می‌افتد. اولین دیپلمات آمریکایی در قطب جنوب، آخرین دیپلمات آمریکایی است که دست کم در 4 سال آینده از خطر گرمتر شدن زمین بگوید.
آخرین مقام آمریکایی که امضای کشورش را پای یک توافق تاریخی برای مبارزه با خطر گرمتر شدن زمین ثبت می کند. جان کری فردا به اینجا می آید. به مراکش، محل گرد همایی نمایندگان 200 کشور دنیا که مشغول تهیه و تنظیم آیین‌نامه نجات زمین از خطر گرمتر شدن هستند. اما هیچ آیین‌نامه تنظیم نشده که با دونالد ترامپ و دولت آیندهش چه باید کرد. دونالد ترامپ خطر گرمتر شدن زمین را قبول ندارد. همه اینجا نگرانند. هرچند رئیس کنفرانس مراکش کوشید بدبین نباشد. من میگم بهتره صبر کنیم ببینیم چی میشه. ما باید اول ببینیم آقای ترامپ به عنوان رئیس جمهور درباره مسائل تغییرات اقلیمی چی میگه. این خبر که قرار است دونالد ترامپ این مرج را بر مسند سازمان حفاظت از محیط زیست منصوب کند، زنگ‌های خطر را به صدا درآورده. مایرن ایبل نه تنها به شرکت‌های نفتی نزدیک است، بلکه مقررات زیست محیطی را دست و پاگیر می‌داند. دونالد ترامپ و تیم همراهش تنها دولتی در دنیا خواهند بود که معتقدند باید تا قطره آخر نفت و گاز و زغال سنگ را از زیر زمین بیرون کشید. دونالد ترامپ و حزب جمهوری‌خواه معتقد است که گرما و سرمای زمین به فعالیت‌های بشر ربطی ندارد. این برای کره زمین فاجعه است، آنگونه که وزیر محیط زیست فرانسه می‌گوید. من فکر می‌کنم اگر نظرات دونالد ترامپ پیاده شود کاملاً فاجعه است. برای همین مایلم فکر کنم این حرف‌های او وعده‌های انتخاباتی برای کسانی است که نفهمیدند گرم‌تر شدن کره زمین یک واقعیت است. هیچ کس نمی‌داند دونالد ترامپ دقیقاً چه کار خواهد کرد و چه کار می‌تواند بکند. ولی یک تحقیقات جدید برآورد کرده که دولت ترامپ تا سال‌های آینده بالغ بر 20% گازهای گلخانه بیشتری را وارد جو زمین خواهد کرد. سالانه نزدیک به 40 میلیارد تن دی‌اکسید کربن از دود شدن نفت و گاز و بنزین و زغال سنگ در جو زمین انباشته می‌شود. گازهایی که حرارت خورشید را در جو زمین محبوس می‌کند تا حرارت زمین با عواقب مخرب و مرگبارش بالاتر و بالاتر برود. این وعده های دونالد ترامپ برای صد روز اول دولتش است. ما فرمان های اجرایی اوباما در طرح مقابله با تغییرات اقلیمی را لغو خواهیم کرد. ما صنعت زغال سنگ را احیا می کنیم. ما سیاست هایی را که برای طرح های اکتشاف نفت محدودیت ایجاد می کند لغو می کنیم. ما توافق پاریس را لغو می کنیم. ما پرداخت پول به طرح های سازمان ملل برای مبارزه با تغییرات اقلیمی را متوقف خواهیم کرد. آمریکا در طول تصدی دولت اوباما نقش اول را در فشار بر دولت‌های دیگر دنیا داشت تا از سوخت‌های فسیلی فاصله بگیرند. مخصوصاً دولت چین که بزرگترین تولید کننده گازهای فسیلی است. حالا همه امیدوارند که با تغییر دولت در آمریکا، چین نقش اول را در مبارزه با گرمتر شدن زمین ایفا کند. دولت چین امروز وعده داد که روی کار آمدن دونالد ترامپ باعث نخواهد شد چینی‌ها هم تعهدات خود را فراموش کنند. دانشمندان میگویند اگر میانگین حرارت جهان از 2 درجه سانتیگراد عبور کند، خطر تغییرات خشن اقلیمی مثل سیل و طوفان و خشکسالی از کنترل خارج می شود. اکنون میانگین حرارت زمین 1.5 درجه بالا رفته است. اینجا در کنفرانس مراکش احساس هیئت‌های حاضر این است که تأثیر پیروزی دونالد ترامپ برای سلامت کره زمین یک فاجعه است. اما خیلی هم احساس می‌کنند دولت آمریکا اگر به وعده‌های انتخاباتی آقای ترامپ عمل کند، در بحث خطر تغییرات اقلیمی در دنیا منزوی خواهد شد. سیاوش اردلان، بی بی سی. سفیر ایران در سازمان ملل اتهامات مطرح در نامه کشورهای عربی به سازمان ملل را بی‌پایه و مضحک خوانده. دوشنبه گذشته 11 دولت عربی در این نامه ایران را متهم کردند که با حمایت از تروریسم و مداخله در این کشورها باعث تنش و بی‌ثباتی در منطقه می‌شود. مهرداد فرهمن خبرنگار ما در قاهره پای صحبت کارشناسانی نشسته که می‌گویند مخاطب این نامه دونالد ترامپ است نه سازمان ملل. دونالد ترامپ اذن رئیس للولایات المتحده الامریکیه. عربستان سعودی و متحدانش که به نظر می رسید از پیروزی دونالد ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا چندان خوشنود نباشند، در پی اعلام نام او به عنوان رئیس جمهور آینده ایالات متحده نامه‌ای به سازمان ملل فرستادند که گویا مصداق این مسئله است که
به در گفتند تا دیوار بشنود. و معادات المسلمین علنا خلال حملاته الانتخابیه. بعد فوزه فی الانتخابات، بعد از پیروزی ترامپ، عربستان سعودی و دولت‌های حوزه خلیج سعی می‌کنن رابطه‌شون رو با آمریکا ترمیم کنن و از این حرف ترامپ که گفته مبارزه با تروریسم براش اولویت داره به نفع خودشون استفاده کنن. بنابراین با نامه‌ای که به سازمان ملل نوشتن، در واقع ترامپ رو خطاب قرار دادن و بهش گفتن که خطر ایران فقط برنامه اتمیش نیست، بلکه ایران از گروه‌های حمایت می‌کنه که خود آمریکا هم اونا رو تروریست می‌دونه، مثل حزب الله لبنان. پس اگه ترامپ میخواد با تروریسم مبارزه کنه، باید در کنار اونها و در مقابل ایران قرار بگیره. اما آیا دولت‌های عربی نگرانند که دونالد ترامپ به ایران نزدیک و از آنها دور شود؟ حقائق القوه في الاقليم، واقعیت‌های منطقه و وضعیت نیروها در خاورمیانه باعث میشه ترامپ از خیلی از حرف‌های تندی که در دوران تبلیغات انتخاباتیش زده عقب نشینی کنه. حرف زدن به عنوان نامزد انتخاباتی یه چیزه و حرف زدن به عنوان رئیس جمهوری یه چیز دیگه. ترامپ مجبور میشه مواضعی رو که علیه عربستان و دولت‌های خلیج گرفته تعدیل کنه. ترامپ نگاه مثبتی به نقش ایران در مبارزه با داعش دارد. آیا مبارزه با دشمن مشترک نمیتواند او را به ایران نزدیک کند؟ الولایات متحده فی ظل اداره دونالد ترامپ، آمریکا در دوران ترامپ ترجیح میده در سوریه با روسیه طرف باشه و احیانا باهاش همکاری کنه و نه ایران. در عراق هم آمریکا با دولت عراق همکاری میکنه نه ایران. الان هم اونی که در موصل نقش اصلی رو داره ارتش عراقه که با کمک مستشارهای آمریکایی و سلاح آمریکایی داره پیش میره. ایران هم به دولت و ارتش عراق کمک میکنه، ولی هیچ نیازی نیست که آمریکا با ایران مستقیما وارد همکاری بشه. پیروزی دونالد ترامپ در انتخابات آمریکا شگفت‌انگیز بود. آیا شیوهی هم که در برابر نزاع میان دو محور سعودی و ایرانی در پیش بگیرد نیز شگفت انگیز از آب در خواهد آمد؟ میرتضی فرهمند، بی بی سی، قاهره. ایران میگوید توافق هسته‌ای میراثی بین المللی است و هیچ کشوری نمیتواند سر خود جلویش را بگیرد. علی ماجدی سفیر ایران در آلمان در کنفرانس بانکداری فرانکفورت گفت ایران میداند نظام بانکیش باید برای ارتباط با جهان بروز شود. نماینده اتحادیه اروپا هم گفته هر کاری که لازم باشد برای برقراری رابطه بانکی ایران با جهان میکند، ولی بانک‌ها را نمیتوان مجبور کرد که با ایران کار کنند. امیر پایور گزارش میدهد. کنفرانس بانکداری فرانکفورت بعد از توافق هسته‌ای و برداشتن تحریم‌ها، بانکداران ایرانی و اروپایی برای دومین سال پیاپی در این شهر گرد هم آمدند تا موانع مهمترین بخش رابطه اقتصادی دو طرف را برطرف کنند، مشکلات مالی و بانکی. And the Iranian banking system, of course, we understand we need. قطعا ما میدانیم که سیستم بانکی ایران باید بروز شود، شکی نیست. این کار شروع شده و پیشرفت خوبی داشته تحت نظر بانک مرکزی و با شرکت بانک‌های دولتی و خصوصی ایران. به شما اطمینان میدهم هیچ مانع قانونی برای کار با ایران باقی نمانده. پس چرا بانک‌های بزرگ هنوز از کار با ایران اکراه دارند؟ اما کنفرانس امسال زیر سایه نتیجه انتخابات آمریکاست. باید تاکید کنم برجام یک میراث بین‌المللی است و غیر ممکن است یک کشور یک جانبه تصمیم بگیرد و مانع این میراث شود. قرار بود هلگا شمیت مذاکره کننده ارشد اتحادیه اروپا از نتیجه تلاش‌هایش برای اجرای برجام بگوید، ولی در غیابش پیامش را یکی از همکارانش خواند. ما کاملا می‌دانیم که خدمات مالی مخصوصا برقراری روابط بانکی کارآمد کلید برگرداندن ایران به اقتصاد جهانی است. به سهم خود هر کاری که می‌شد کردیم تا به بانک‌های اروپایی شفافیت قانونی لازم را ارائه دهیم. ولی بگذارید با صراحت بگویم نمی‌توانیم بانک‌ها یا بنگاه‌ها را مجبور کنیم چنین تصمیمی بگیرند. صرف نظر از سرنوشت برجام زیر سایه ریاست جمهوری ترامپ، بانک‌های کوچک اروپایی که فعالیتی در آمریکا ندارند و چشمی بر بازار ایران دارند، حالا روی مسائل فنی متمرکز هستند. از ترازنامه بانک‌های ایرانی و مطالبات معوقه اونها گرفته تا اجرای قوانین ضد پولشویی در ایران. ولی به گفته مدیر نهاد فدرال ناظر بر بانک‌های آلمانی، بعضی حالا سیاست صبر و انتظار پیش خواهند گرفت. بانک‌های بزرگ مخصوصاً خیلی محتاط‌ترند. حتی قبلاً هم بودند. حالا که صبر می‌کنن ببینن دولت جدید آمریکا چه می‌کنه.
یعنی صبر و انتظار پیش میگیرن تا نتیجه تحولات آمریکا چه باشه. اما نماینده وزارت دارایی آلمان گفت تا آنجا که به دولت آلمان مربوط میشود، توافق هسته‌ای نهایی است و قابل مذاکره یا تغییر نیست. بین آنچه دولت‌های اروپایی می‌گویند و آنچه بعضی بانک‌های بزرگ در عمل انجام می‌دهند فاصله است و تا رساندن این دو به یکدیگر راهی طولانی. امیر پایور، بی بی سی. یک سال پس از حملات هماهنگ گروه داعش در پاریس که به کشته شدن 130 نفر در این شهر منجر شد، جهان شباهت کمی به پیش از این حمله دارد. بریتانیا به خروج از اتحادیه اروپا رأی داده و دونالد ترامپ در آمریکا به پیروزی رسیده. هر دو دلگرمی برای مارین لوپن، رهبر جبهه ملی فرانسه که به پیروزی در انتخابات ریاست جمهوری 5 ماه دیگر می‌اندیشد. اما چقدر ترس از تکرار حملات تروریستی و نگرانی از هجوم مهاجران شانس او را بیشتر کرده؟ آیا اینها آینده سیاسی فرانسه را به سمت راست افراطی میچرخاند؟ چقدر فرانسه امروز فرانسه امن‌تر است و چقدر حملات پارسال در تحولات سیاسی گسترده یک سال گذشته جهان مؤثر بوده؟ آیدین صالحی گزارش می‌دهد. بازگشت به محل فاجعه‌ای که جهان را تکان داد. سالن کنسرت بتکلان در پاریس، جایی که حالا بر ورودیش به جای نام هنرمندانی که برنامه دارند اسامی تماشاگران حک شده. 130 نام قربانیان حملات پاریس. درست یک سال پیش صدای گلوله جای موسیقی را گرفت، جای نوازنده ها و سازها را اعضای داعش و اسلحه هایشان گرفتند. بعد از آن حمام خونی بود که راه افتاد و بیرون سالن پر از زخمی هایی بهت زده. شک و نگرانی که فرانسه فراموشش نکرد. همانطور که حمله به دفتر مجله فکاهی شارلی ابدو فراموش شدنی نبود. وضعیت اضطراری در کشور تمدید شد. خیابان‌ها پر از پلیس‌های تا دندان مسلح بود. اما این هم جلوی فاجعه را نمی‌گرفت. در شب جشن جمهوری در 14 ژوئیه، در مراسمی که با آتش‌بازی همراه است، داغ بار دیگر تازه شد. این بار در نیس، در جنوب فرانسه. کامیونی دیوانه‌وار به میان جمعیت راند. داعش گفت به فرمان آنها. بار دیگر ناتوانی در تأمین امنیت، صدای منتقدان فرانسوا اولاند را بلند کرد. قدرتمندترین ارتش اروپا بار دیگر در مقابل گروهی افراطی تسلیم شده بود. فرانسه شخصیت اصلی داستانی بود از ناکامی‌های قدرتمندان جهان. سیاستمدارانی که سرنوشتشان را حالا مردی در موصل عراق می‌نوشت. ابوبکر بغدادی، رهبر داعش. گروهی که از دلایل اصلی آوارگی میلیون‌ها نفر در سوریه بود. سیل مهاجران جنگ با سونامی‌های سیاسی همراه شد. در اروپا هم صدای سیاستمداران ضد مهاجر بلندتر می‌شد و هم سیم‌های خاردار. در بریتانیای مردد میان رفتن و ماندن در اتحادیه اروپا، عکس‌های مهاجران به عنوان تهدیدهای داعش در کوچه‌ها می‌گشت. اگر مردم معتقد باشند که ما کنترل مرزهایمان را از دست داده ایم و فکر کنند که رأی دادن چیزی را عوض نمی کند، خشونت قدم بعدی خواهد بود. و در انتخابات آمریکا تکرار همان حرفا با کلماتی دیگر. هیلاری میخواد ده ها هزار پناهجوی سوری رو راه بده، کسایی که خیلی از اونا از افراد نزدیک به داعش هم. اونا به کشور ما میان و خواهیم دید که این یک اسب تروای بزرگه. و نتیجه را دیگر میدانیم. اگرچه دلایل پیروزی های این دوران نمیتوان تنها به نگرانی های مردم از داعش محدود کرد،
اما نقش ترس در رقم خوردن این نتایج را نمیتوان انکار کرد. موفقیت نایجل فراج در بریتانیا و دونالد ترامپ در رسیدن به کاخ سفید حالا اعتماد به نفس کسی دیگر را هم بالاتر برده. پیروزی ترامپ در راستای ایجاد جهانی جدیده که سعی داره جایگزین نظم کهنه بشه. این رو باید در چشمانداز دلزدگی فرانسه از اتحادیه اروپا، خروج بریتانیا از این اتحادیه و همچنین موج حرکت‌های میهن پرستانه در اروپا تفسیر کرد. داعش از زمان حملات پارسال پاریس ضعیف‌تر شده. شهرهایی که زمانی قرار بود مراکز خلافت اسلامی باشند یا از دست رفتند یا در آستانه سقوطند. اما آیا دوران تأثیر این گروه بر سیاست جهان هم رو به افول است؟ سالن کنسرت بتکلان سعی می‌کند ترس را کنار بگذارد. استینگ خواننده انگلیسی دیشب اینجا بر روی صحنه رفت. ترانه‌ای خواند که در آن می‌گوید خشونت چیزی را تغییر نمی‌دهد. یک موسیقی مناسب برای شب آرام پاریس. ترانه‌ای که عنوانش هست شکننده. آیدین صالحی، بی بی سی. هر هفته همین ساعت میتونید بیننده گزارش هایی باشید که در این برنامه انتخاب شده. برنامه خبرنگاران تا یک هفته روی وبسایت ما به نشانی bbcpersian.com و همینطور روی صفحه یوتیوب bbcpersian قابل دسترسیه. تا برنامه بعد، بدرود.